خبرگزاری روسی اینترفاکس با تکیه به مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی روسیه از بازداشت یک نفر متهم به افراطگرایی که قبلا توانسته است 2 دفعه از دست مقامات تاجیکستان فرار کند خبر داد. در نتیجه چاره‌بینی‌های فوری جستجویی در خیابان نووی یاسنوو نفری دستگیر شد که برای صادر کردن جنایت‌ها در قلمرو تاجیکستان و روسیه در جستجو قرار داشت. در حال حاضر مسئله استرداد او در دست بررسی است. گفتند به ژورنالیستان در وزارت کارهای داخلی روسیه بنا به اطلاع این نهاد این نفر در تاجیکستان به پنهان کردن عقیده‌های افراطی و ترغیب دیگران به فعالیت‌های افراطی عیبدار می‌شد. ماه ینور سال 2020 هنگام بازداشتش با کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان فعالانه مقاومت نشان داده یک افسر امنیت را سخت مجروح کرده است و توانسته است فرار کند. به دنبال ریاست کارهای داخلی ولایت ختلان او را بر اساس ماده‌های 237 238 و 307 کودکس جنایتی تاجیکستان تحت جستجو قرار داده است. بار دوم خبر می‌دهد اینترفاکس این مرد ماه مارت سال 2021 به کنسولگری تاجیکستان در مسکو برای گرفتن شناسنامه نو به جای حجت‌های گم کرده‌اش مراجعت کرده است. کارمندان کنسولگری نام او را در روی خط افراد تحت جستجو دیده کوشش می‌کنند که در حدود سفارت دستگیرش کنند، ولی و یک کارمند سفارت را به سرش ضربه زده این دفعه هم فرار کرده است. در رابطه با این قضیه به ضد او مقامات روسیه بر اساس قسم دوم ماده 215 کودکس جنایتی روسیه با اتهام قصداً رسانیدن آسیب سبک به سلامتی پرونده گشودند. وزارت کارهای داخلی روسیه اسم مرد دستگیر شده را نشر نکرده است، ولی به احتمال غالب او مستقیم زاده شمیل سید مرودویچ سال تولدش 1993 زاده دهه روزیان جماعت سیبستان نویه دنغره ولایت ختلان است. شمیل مستقیم زاده 29 مارت سال 2021 ساعت 11 در حدود سفارت تاجیکستان با کارمندان سفارت زن و زنی کرده بود. شمیل مستقیم زاده اون وقت به مردم در نزد سفارت جمع آمده گفت که گویا کارمندان کنسولگری از وی طلب کردند که ریشش را بتراشد و او از قهریکی‌اش را زده است، ولی کارمندان سفارت گفتند که مستقیم زاده با اتهام افراطگرایی در جستجو قرار داشت و به بالای این باکورد به یک پاسبان سفارت حمله کرده است. پاسبان توانسته است که از دم تیغ خود را رها کند، ولی جراحات سبک برداشته است. آن روز شمیل مستقیم زاده را کارمندان پلیس مسکو دستگیر کرده به شعبه پلیس نویه پرسنیا بردند، ولی بعد چندی آزادش کردند. به گفته خویشاوندانش خانواده مستقیم زاده در دوشنبه در یک شرایط سخت در منزل اجاره به سر میبرند و شمیل و پدرش سید مرود غیوسوف سال 2020 برای بهتر کردن شرایط زندگیشان به روسیه به مردکاری رفته بودند. نام شمیل مستقیم زاده از آن پیش هم همگی یک دفعه به نوار خبرهای کریمینالی افتاده بود. میلیسیای شهر دوشنبه ماه نوامبر سال 2019 عکس‌های چند جوان در جریان عملیات کرد در پایتخت با سلاح سرد دستگیر شده را نشر کرد. در بینشان این زاده نویه دنغره هم بود. کارمندان میلیسی از وی یک کرد کلان گرفته بودند. آن عکس اتفاقا یگانه عکس شمیل مستقیم زاده است که در دست قرار دارد.